دوستان، خواهران عزیز، روز جهانی زن، عید به پاخواستگان برای آزادی و برابری، عید بی صدایانی که صدای حقیقی بشریتند، بر همه شما مبارک. روز جهانی زن عید آنهایی است که از اغلب فرصتها برای کسب توانایی محروم شده اند، اما مبشر توانایی و مسئولیت پذیری در جهان امروزند. این روز رو به همه زنان در سراسر جهان تهنیت میگویم. و امروز گرمترین درودها رو تقدیم میکنم به مردم سرفراز اوکراین، به خصوص به زنان شجاع این کشور. میلیون‌ها زن و دختری که برای آزادی به پا خواسته و در ابعاد کلان به صحنه‌های نبرد شتافتند و از وزیر و پارلمانتر تا مادران سال خورده سلاح به دست گرفتند. مادرانی که بچه‌های خودشون رو به دیگران سپردند تا در مقاومت مشارکت کنند. دختران خردسالی که با لبخند و روحیه عالی به ساختن کوکتل مولوتوف مشغولند. من به یاد زنان و دختران مجاهدی میافتم که در قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67 به حکم خمینی با شعارهای آتشین و مشت‌های گره کرده به دار آویخته می شدند. مقاومت مردم اوکراین نه فقط حماسه‌ای در دفاع از شرف و موجودیت این کشور، بلکه نقطه عطفی در احیای فرهنگ ایستادگی و مقاومت در جهان امروز است. آنها ایستادند و مماشات و انفعال کشورهای غرب را به چالش کشیدند. ایستادند و جهان را به حمایت برانگیختند. آنها ستون فقرات سربازان و مردم خودشان را پر از فولاد کرده اند. بنابراین بگذارید امسال روز جهانی زن رو روز زنان مقاومت اوکراین بنامیم و برای آنها برخیزیم و 1 دقیقه کف بزنیم. درود بر همه اونها که روزهای سختی رو دارن اما جهانی رو با خودشون دارن. و اجازه بدید سخنانم رو با تهنیت روز جهانی زن به همه شما و به خصوص به خواهرانم در افغانستان، سوریه، عراق، یمن و فلسطین و لبنان ادامه بدهم. روز جهانی زن برای زنان ایران روز غرور و افتخار است، زیرا در سراسر این سال همچون سراسر تاریخ این 4 دهه در مقابل هیولای زن ستیزی و اجبار و غارت و سرکوب ایستادگی کردند. در 1 سال گذشته در همه جنبش‌های اعتراضی، از قیام‌های خوزستان و اصفهان و شهر کرد تا اعتراض‌های معلمان، پرستاران یا مردم غارت شده، بله، در همه جا زنان پیشتاز و راهگشا بودند. در 30 آبان وقتی قیام بختیاری‌های دلیر به اوج رسید، این زنان شجاع شهر کرد بودند که بر فراز سکویی در برابر استانداری رژیم مردم را به ادامه قیام فرا می‌خواندند. 1 دختر دلیر فریاد می‌زد:
وعده ما با آدم‌های با غیرت و با شرف فردا همینجا برای ادامه اعتراض. یک زن روستایی که دبه خالی آب رو به مردم نشون میداد، همه رو به خیزش و اعتراض دعوت میکرد. در یک سال گذشته معلمان ایران 19 احتساب و اعتراض سراسری داشتند. بعضن در 80 شهر یا 100 یا 116 یا 200 شهر و ناحیه تجمع داشتند. در تمام این اعتراضها خواهران معلم ما نقش محوری ایفا کردند. در قیام کشاورزان اصفهان زنان در بسیاری صحنه‌ها فعالانه حضور داشتند و در بعضی نقاط جلودار حرکت‌های اعتراضی بودند. مادر یک تنه جلوی مزدوران موتورسوار رژیم ایستاد و فریاد میزد: فکر نکنید که ما از شما میترسیم. همزمان زنان و دختران از خود گذشته در شهرهای مختلف به تشکیل کانونهای شورشی دست دادند و با فعالیت‌های اختناق شکن برای گسترش اعتراضها علیه رژیم راه گشودند. آری، این سیمای واقعی زن ایرانی است. فریاد او فریاد درماندگی و ناامیدی نیست، بلکه شورشی است برای به هم زدن وضعیت اسارتبار امروز. خروشی است برای ساختن فردایی که به آن میتوان و باید دست یافت. صدایی است که از شکنجهگاه‌ها، میدانهای نبرد و راهروها و سالن‌های دار در قتل عام سال 67 عبور کرده است. صدایی است که 150 سال مبارزه زن ایرانی علیه استبداد و ارتجاع و زن ستیزی آن را بسا پرقدرت کرده است و پرقدرت‌تر به پیش می رود. و حالا نگاهی بکنیم به تاریخ ایران که سرشار از قهرمانی زنان مبارز است. در جنبش تنباکو این زنان تهران بودند که در یک راهپیمایی خونین به سمت خانه ناصرالدین شاه و به تعطیل کشاندن بازارها به پیروزی آن جنبش یاری رسوندند. در انقلاب مشروطه زنان تبریز بودند که لباس رزم به تن کرده و پشت سر زینب پاشا سالار زنان تبریز به یاری ستارخان برخاستند. و در خطیرترین روزهای آن انقلاب این بیبی مریم بختیاری بود که سلحشوران چهارمحال و بختیاری را به سوی فتح تهران سوق داد و اوست که حالا در قلوب بختیاری ها و در ترانه های پر احساسشان جاری است. سپس وقتی که مصدق بزرگ نهضت ملی شدن نفت رو رهبری میکرد و دولتش با مشکل مالی روبرو بود، دختران و زنان شجاع ایران از شهرهای مختلف خودشون رو به تهران رسوندند. اونها برای خرید اوراق قرضه و فروش دارایی خود به نفع دولت ملی مصدق تجمع با شکوهی در مقابل کاخ بانک ملی در تهران برگزار کردند. در سازمان‌های انقلابی دهه 50 زنان پیشتاز فصل تازه‌ای در مبارزه و فداکاری گشودند و در خیزش‌ها و قیام‌هایی که به پیروزی انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران منجر شد، زنان حضوری فعال و چشمگیر داشتند. قهرمانان این نبردها همچون فاطمه امینی، اشرف رجوی، مرضیه احمدی اسکویی و مهرنوش ابراهیمی ستارگان درخشان آسمان انقلاب ایرانند و هرگز از یادها نخواهند رفت. درود بر همه اونها. وقتی که خمینی با سرقت رهبری انقلاب ضد سلطنتی به حکومت رسید، زنان ایران از نخستین هفته ها
به ایستادگی و اعتراض دست دادند و در قدم بعد 10,000 زن مجاهد و مبارز در مقاومت علیه این رژیم شکنجه یا اعدام شدند. در اعدام‌های وحشیانه دهه 60 و در قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در سال 67 خمینی و دشقیمانش بیشترین قساوت و جنایت رو متوجه زنان مجاهد کردند. در برخی بندها همه زنان زندانی مجاهد رو به دار آویختند. در خلال محاکمه یک دشخیم همین قتل عام که در استکهلم جریان داره، یک شاهد درباره زنان مجاهد گفت که اوایل سال 67 عده‌ای از دختران زندانی رو از اوین آوردند. اونها در زمان هواخوری ورزش دست جمعی می کردند، یک ورزش رزمی. پاسدارای زن می ریختند اونها رو بزنند، اما زورشون نمی رسید. مجبور می شدند سایر پاسداران رو صدا بزنند و اونها این دختران رو می زدند و تکه پاره می کردند. و باز شاهد دیگری در همین دادگاه گفت زن مجاهدی بود به نام آذر سلیمانی. وقتی که به بهداری گوهردشت رفتم شاهد بودم که اون رو به خاطر گرفتن یک مدرک که میخواسته اون رو بخوره تا به دست دشمن نیفته شکنجه میکنن، به طوری که فلج شده و قادر به راه رفتن نبود، اما اون رو با همون وضعیت برای اعدام بردند و اون از آرمانش دست نکشید. بله، درود بیکران ما به همه آن قهرمانان. بله، امروز انباشت همون خونها و رنج هاست که در دل جامعه ایران نیروی عظیم آزادی رو ساخته و هر روز شورش و اعتراض تازه‌ای رو برمی‌انگیزه. چرا یادآوری این تاریخ ضروری است؟ زیرا شاه و شیخ و مستخدمان و مزدوران اونها که از آگاهی و مبارزه جویی اونها وحشت دارند، اثرگذاری و راهگشایی اونها رو پوشوندند. بنابراین باید به بلندترین فریادها نام اونها رو تکرار کرد. نام مهین رضایی از فرماندهان قهرمان عملیات فروغ جاویدان، نام طاهره طلوع قهرمان نبردهای فروغ جاویدان که آخوندها اونقدر از جنگاوری او کینه داشتند که بعد از شهادتش پیکر اون رو از درختی بر صخره‌های چارزبر آویختند. این درخت بعداً زیارتگاه مشتاقان آزادی شد. نام معصومه برازنده از شهیدان قتل عام 67 که پاسداران پیکرش رو در میدان اصلی شهر به دار آویختند و بر روی لباسش نوشته بودند این کسی است که جوانان را به نزد مجاهدین می برد. و نامهای زهره قائمی و گیتی گیوچیان، فرماندهان پایداری اشرف که با دستهای خالی در برابر نیروی تروریستی قدس به سرکردگی قاسم سلیمانی ایستادگی کردند و جانهای خودشون رو نثار آزادی ایران و توشه راه هزار اشرف کردند. بله، درود بر همه این شهیدان. درود درود درود. دوستان عزیز، دو واقعیت اساسی در مورد وضعیت کنونی ایران چشم میگیره. اول اینکه میان مردم ایران که از یک تمدن چند هزار ساله و یک فرهنگ غنی برخوردارند و برای آرمان آزادی فداکاری کرده اند، با یک رژیم وحشی و قرون وسطایی که در ایران حاکم است هیچ تشابهی وجود ندارد. واقعیت این است که مردم ایران هیچگاه این رژیم را نپذیرفتند و در یک مقاومت عظیم علیه بنیادگرایی و زنستیزی که مسعود اون رو بنیاد نهاد، اسلام دروغین اونها رو
افشا کرد. اما این دو واقعیت بیش از همه در مورد زنان ایران صحت داره که هم ضد تمام عیار رژیم ولایت فقیه‌اند و هم کمترین سازشی با فرهنگ و قانون و شریعت ضد انسانی این رژیم نداشتند و همین که پایان دردها و داغها و رنجهایشان و همچنین پاسخ خواستهایشان را در سرنگونی رژیم آخوندی می جویند. فجایع وحشتناک و در حال گسترشی که در مورد زنان ایران روا میشه ربطی به فرهنگ مردم ایران ندارد، بلکه حاصل دشمنی این رژیم با زنان و ماهیت قرون وسطایی اونه. در اواسط ماه گذشته خبر بریده شدن سر یک دختر جوان به نام مونا حیدری در اهواز توسط همسرش جامعه ایران رو شوکه کرد. این نمونه از انحطاطی سرچشمش و جاده صاف کنش همین استبداد زن ستیز است. رومینا اشرفی دختر 13 ساله تالشی و شکیبا بختیاری دختر 16 ساله کرمانشاهی شماری از قربانیان جنایت‌های مشابهی بودند که به دست اعضای خانواده خودشون صورت گرفته. همونطور که مسعود در این مورد گفته، این فجایع اجتماعی آبشخور و ریشه سیاسی دارد. در تحلیل نهایی باید آن را به حساب رژیم ضد بشری و زن ستیز آخوندی گذاشت که خواستگاه کلان عقده های این برهه از تاریخ ماست. در واقع قوانین این رژیم از جمله مواد 220 و 630 قانون مجازات ضد اسلامی راه ارتکاب این کشتارها علیه زنان رو باز گذاشته. به علاوه آخوندها پدیده‌های شنیعی مثل کودک همسری و ازدواج اجباری رو رایج کردند. این روش‌های ارتجاعی در کنار فقر و ناداری طاقت فرسای خانواده‌ها باعث گسترش خشونت علیه زنان شده، به طوری که سالانه 400 تا 500 زن در ایران به قتل میرسند. آخوندها خودشون هم نسبت به سایر حکومت‌های جهان بیشترین اعدام زنان رو انجام میدن. بنابراین اونها نه فقط آزادی‌ها و حقوق زن ایرانی رو لگدکوب کردند، بلکه جان و زندگیش رو هم بی‌مقدار کردند. از همین جاست که زنان ایران از بیشترین انگیزه و اراده برای سرنگونی این رژیم برخوردارند و در نهایت این زنان هستند که ولایت فقیه را از اریکه قدرت به زیر می‌کشند. خواهران گرامی، زنان ایران با وجود رنج‌های بسیار که بر شانه‌های خود حمل می‌کنند، با وجود مصائب 2 ساله بیماری کرونا و 500,000 جان باخته اون و با وجود فقر و گرسنگی فراگیر، امروز نه از خون جگر خود که از امید به آزادی و برابری سخن می‌گویند، نه از دردهای خود که از برپایی آینده‌ای سخن می‌گویند که رویایی در دوردست نیست، بلکه می‌توان به آن دست یافت. ایران بعد از سرنگونی آخوندها به شرطی از تجربه‌های تلخ تاریخ گذشته در امان خواهد بود که در آن یک دموکراسی واقعی توأم با آزادی و برابری برقرار باشد و این به دست شما زنان ساخته است. همچنان که در طرح شورای ملی مقاومت ایران درباره آزادی‌ها و حقوق زنان آمده است، آزادی‌های فردی در مورد زنان از جمله آزادی در اعتقاد و مذهب، اشتغال و رفت و آمد و انتخاب پوشش یک ضرورت
اجتناب ناپذیر است. بله، آزادی گرفتنی است و این شمایید که باید به دست خود و با نیروی رزم و نبرد خود آن را بگیرید. هر گونه اجبار و تحمیل به زنان در امور خانوادگی، چند همسری، خشونت جسمی و جنسی و روانی، تمام اشکال بهره کشی جنسی از زنان و هر آنچه نظام‌های ارتجاعی و مردسالار بر پیشانی زن ایرانی نوشته‌اند باید برای همیشه ریشه‌کن شود. بله، دوران ستمکشی باید پایان یابد. این شایسته زنان ایران است. اما این سرنوشت تیره و تار تغییر نمی کند مگر به دست پرتوان شما زنان. آری، مرتجعان و ستمگرانی که شما را به اسارت گرفته اند هرگز به میل خود آزادی و برابری را به شما تقدیم نمی کنند. برخیزید و سرنگونشان سازید. نیروی تعیین کننده شمایید. نیروی تغییر شمایید. آری، نیروی پیشرفت و توسعه حقیقی ایران آزاد فردا شمایید. درود درود درود. دوستان عزیز، مشارکت گسترده زنان ایران در مبارزه برای تغییر رژیم امری تصادفی و خود به خودی نیست، بلکه الهام گرفته از فداکاری زنان پیشتاز مجاهد و مبارز است. آنها که بیش از 4 دهه است به نبرد با این رژیم برخاستند. ایستادگی همین پیشتازان این اندیشه را راهنمای زنان ایران کرده که بی حقوقی و ستم زدگی آنها تنها با سرنگونی رژیم آخوندی رفع می شود. مجاهدان و مبارزان شکنجهگاه‌ها و میدانهای اعدام را در نوردیدند. 120,000 شهید راه آزادی ستارگان درخشان آسمان این مقاومتند. در این مسیر زنان مجاهد یک مبارزه طولانی و سخت را پیش بردند. در مقابل بمباران، اون هم بمباران اتهام‌ها، ایستادگی کردند. سالها زیر حملات زرهی و تانک و موشک پایداری کردند. با دستان خالی جلوی تانک‌ها و نفربرها ایستادند و آنها را به عقب راندند. آنها صلاحیت و توانایی خود را در میدان مبارزه اثبات کردند. این مبارزه توسط شورای مرکزی مجاهدین که تماماً از زنان جنگاور تشکیل شده نمایندگی می شود. شورای مرکزی نهاد پیشرویی است که پرچم رهایی از همه آثار بهره‌کشانه و ارتجاعی اسارتبار را برافراشته و مناسباتی بر اساس برابری به معنای واقعی به وجود آورده و اثرات رهایی بخش اون نه فقط زنان که مردان را هم در بر گرفته. نسلی از مردان رها که با اندیشه استثماری و مردسالار می جنگند. آری، این زنان و مردان پرچمدار برابری و مناسبات برادرانه و خواهرانه هستند. همون چیزی که جامعه ایران و جامعه بشری به آن نیازمند است. بله، این زنان و مردان رها تا زدودن هر گونه آثار اندیشه ارتجاعی و بهره‌کشانه به پیش می روند. این مبارزه فرهنگی و ایدئولوژیک هم برای تحقق سرنگونی رژیم و هم برای ساختن ایران فردا ضروری است و این چنین مجاهدین شایسته اعتماد خلقشان می شوند.
از این نظر شورای مرکزی در مسیر رزم و رنج خود از تجربه‌های پرباری برخوردار شده. چکیده این تجربه‌ها میتوان و باید است که در استمرار مبارزه با اندیشه بهره‌کشانه و ارتجاعی در اشکال مختلف به دست می آید. زنان و مردان این جنبش که پیشتاز مبارزه مردم ایران با استبداد مذهبی هستند، ارزش مقاومت را احیا کردند. آنها انتخاب کردند که در مقابل ستم و سرکوب کوتاه نیایند و قیمت از میان برداشتن آن را هرچه هست به طور مستمر بپردازند. آنها بسیاری خرافه ها و ممنوعیت های ارتجاعی را در هم شکستند و راه پیشروی مقاومت را باز کردند. در هر شرایطی، حتی زیر ضربات سخت و سنگین، روحیه پرنشاط و سرزنده خود را حفظ کردند و آن را ترویج می کنند. همواره منافع جنبش و شعله بر نگه داشتن مقاومت و نبرد رو برای آزادی بر منافع فردی خود ترجیح دادند. از خانه و خانواده و پدر و مادر و همسر و فرزند برای پیوستن به صفوف مقاومت دست شستند و درد و رنج و فراق آن را با روی گشاده پذیرا شدند. به این فکر نکردند که نتیجه کارشان چه می شود، آیا پیروز می شوند یا نه، بلکه به این فکر کردند که در راه آزادی مردم و میهنشون چه مسئولیتی بر عهده دارند و تا کجا می توانند فداکاری و جانفشانی کنند. در برابر دشمن و نیروی سرکوب اون با وجود تعادل قوای به شدت نابرابر بیمی به خود راه ندادند و بر این حقیقت پا فشردند که یک گروه مصمم هرچند کوچک و محدود باشد می تواند راه پیروزی را باز کند و نهایتاً اوضاع را به نفع مردم تغییر دهد. آنها از یک منطق رهایی بخش پیروی می کنند که بر اساس اون انسان به اینکه چقدر توانمند هست یا نیست شناخته نمی شود، بلکه به تلاش و نبردش برای تغییر خود و برای تغییر جامعه شناخته می شود. برای قدرتمندتر شدن خود و قدرتمندتر شدن جامعه شناخته می شود. همچنین جامعه به آن شناخته نمی شود که چه هست، بلکه به استعدادش برای نو شدن و به قوای رزمنده اش برای انقلاب شناخته می شود. آری، این شورشی است علیه آنچه هست برای رسیدن به آنچه که باید باشد. از این نظر مقاومت نیاز مبرم انسان برای انسانی تر شدن است. نیاز هر زن ستم زده برای رهایی است و نیاز جامعه برای خروج از بنبست و انحطاط است. و همچنان که مسعود که بیش از 5 دهه این مقاومت را در مسیر آزادی هدایت کرده و نسل‌های پی در پی را آموزش داده گفته است: نور مقاومت خاموش شدنی نیست. هر چقدر هم نور را بشکنند، انکسار نور تابش آن را بیشتر می کند. بله، مقاومت کردن و ایستادگی بر سر آن اعتبار وجود یک خلق است و راز و رمز پیشروی و پیروزی در دشوارترین شرایط و تنها پلی است که از آن میتوان به جهانی بر اساس خواهری و برادری و آزادی و برابری رسید.
آری تنها پلیس که از آن میتوان به جهانی بر اساس خواهری و برادری و آزادی و برابری رسید. از همه شما متشکرم.